مایکل شوماخر ماشین بازی دنیا، محمد رضا کهیلا داره وارد میشه. اینا بیچاره، من با پیکانم اینا رو میذارم. خندی؟ حالا میبینی. ولی راننده که راننده باشه همه مشکلات رو حل میکنه. اینجا سه تاشون رو گرفتم. پیچا رو یکی در میون داره با سرعت عالی میره. تیم حریف داره با یه پاسکاری خیلی مبتدی یه گل خیلی بچگونه و شانسی میزنن. متاسفانه جو ورزش‌ها یه مقدار بده، هو دارن میکنن و به اندازه این گیر کرد، به اندازه پر نشد. این گل بود، 100% گل بود. سلام هیلاتلی عزیز، امیدوارم حالتون عالی باشه. بازی کردن با گوشی یا کنسول بازی همیشه هیجان انگیزه و اگه گیمر هم نباشی و حرفه‌ای هم بازی نکنی، حتما یه تایمای دلت میخواد چند دقیقه‌ای بازی کنی و یکم از دنیا به دور باشی، بری تو دنیای گیم و اونجا برای خودت گل بزنی، مسابقه بدی، چه می‌دونم فایت بکنی یا هر کار دیگه. امروز میریم سراغ بررسی اپل آرکید که یه سرویس اشتراکی مخصوص گیمه که اپل داره چند سالی روش کار میکنه و میخوایم ببینیم که چه ویژگی هایی داره، چه خبره، ارزش خرید اون هزینه اشتراک رو داره یا نداره و چه بازیایی توشه، چه قابلیت هایی داره و در نهایت یه چند دستم بازی بزن. دسترسی به اپل آرکید از طریق اپ استور انجام میشه. توی گزینه‌های پایین اصلا گزینه آرکید هست و میتونید روش کلیک بکنید. یه سرویس پولیه، ولی برای اینکه تست بکنید ببینید با میلتون هست یا نه، میتونید اشتراک رایگانی که احتمالاً بابت خرید گوشی بهتون هدیه داده شده رو فعال کنید. اگه گجت یا هندزفری هدفون چیزی هم خریده باشید، ممکنه رو اونا هم هدیه رایگان بهتون داده باشن و میتونید اونا رو هم فعال بکنید. برای فعال کردن اشتراک رایگان یه ویدیو گذاشتیم روی یوتیوب که میتونید ببینید تا بدونید چطور میشه که اشتراک‌های رایگان رو فعال کرد. آرکید در واقع یه سرویس اشتراکی گیمینگی که اونایی که گیمر حرفه‌این ممکنه تجربه مشابهش رو روی سونی یا ایکس باکس داشته باشن. حالا این سرویس مخصوص اپل، برای کار کردن روی گوشی و آیپد و مک و اینا. اولین تبلیغاتی که اپل روی آرکید خودش ارائه میده اینه که پرداخت درون برنامه‌ای دیگه نداره. شما داری یه هزینه ماهانه پرداخت می‌کنی برای اینکه به یه پکیج گیم دسترسی داشته باشی و دیگه توی این اپلیکیشن‌ها توی هر کدومشون نیاز نیستش که یه پرداخت اضافی داشته باشی برای آنلاک کردن یه قسمت، یه مرحله یا یه لول. دومین چیزی هم که میگه اینه که خبری از تبلیغ نیست. وقتی داری گیم بازی می‌کنی حوصله نداری که یه تبلیغ حواست رو پرت بکنه. دوست داری تو اون تایمی که در حال بازی کردن هستی همه تمرکز تو، همه فکر و حواست تو دنیای بازی باشه. پس بهتره هیچ تبلیغی نیاد و تو بازی تو ادامه بدی و اپل اینو میدونسته و تو آرکید این کارو کرده. فرقش با خریدن اپلیکیشن‌های پولی اینه که شما وقتی یه اپلیکیشن گیم پولی رو هزینه‌شو پرداخت می‌کنی به صورت دائم داری، ولی فقط یه اپلیکیشنه و ممکنه $2 $3 $5 مثلا هزینه‌اش بشه یا حتی گیم‌های خیلی گرونتر هم ما داریم. اما برای آرکید که تقریبا 200 بازی توشه، تو ماهانه $5 میدی و به همه این 200 دسترسی داری. به علاوه اینکه بعد از یه مدتی به صورت روتین اپلیکیشن‌های جدیدم بهش اضافه میشه و میتونی از اونها هم استفاده بکنی. یه مزیت باحال دیگه که داره اینه که تو اکوسیستم اپل تو هم میتونی مراحل بازی رو سیو داشته باشی و یه جای دیگه ادامه بدی، هم میتونی اون بازی رو کلا جای دیگه داشته باشی. مثلا روی گوشی من یه بازی رو انجام دادم تا مرحله 10 رسیدم، بعد رفتم مسافرت و گوشی همراهم نیست یا میخوام با آیپد بازی کنم، روی آیپدم مرحله 11 شو ادامه میدم و اگه برگشتم میتونم با مکبوکم مرحله 12 هم ادامه بدم. همه اینا روی آیکلاود سیوه و این اکوسیستم اپل کمک میکنه که استفاده از این مجموعه بازی جذاب‌تر بشه. علاوه بر این ویژگی باحال، تازه تو میتونی پلن فامیلی شیرش هم بخری، اونطوری با دوستات یا با اعضای خانواده‌ات شیر بکنی و اینطوری هزینه کمتری بدید اما با همدیگه به یه مجموعه بازی خفن دسترسی داشته باشید. اما یه نکته‌ای هست. اگه گیمر حرفه‌ای هستی، مثلا تو سبک اساسین کرید یا آنچارتد، اصلا سبک آرکید نباید بری. یه مجموعه متفاوت و سبک‌تره که به درد تو احتمالاً نمیخوره. اما این به این معنی نیست که بازی‌ها همه در حد خونه سازی و لگو و ایناستا. کلی بازی باحال با گرافیک بالا با کیفیت توش هست. مثلا همین ام بی ای بسکتباله که بازی کردم واقعا کیفیت بی‌نظیری داشت. من لذت می‌بردم وقتی می‌دیدم و بازی کردنش هم کاملا حرفه‌ای بود. ولی خب با اون سبک اساسین کرید اینا متفاوته. فقط از این نظر گفتم. کنسول پلیرها یا اونایی که دوست دارن با دسته بازی کنن و عادت دارن میتونن خیلی راحت دسته خود PS5 یا ایکس باکس رو وصل کنن به گوشی و اون گیما رو با دسته بازی کنن. یه
دنیای متفاوتیه. مثلا من که تجربه استفاده از دسته رو ندارم، واقعا متفاوت بازی کردن با دسته، اصلا یه لیگ دیگه است، یه چیز دیگه است و خیلی هم خفن تره. اما اینم در نظر بگیرید دیگه دارید با گوشی بازی میکنید دیگه، لول و کیفیت بازی ها در حد یه گوشی خفن و با کیفیت، اما در حد یک کنسول بازی با اون گیم پلی و اون گرافیک حرفه‌ای نیستش. چند تا بازی باحالم از این مجموعه آرکید میخوام بهتون معرفی کنم. اولیش بدون شک NBA 2K24 همون که اول ویدیو من چند ثانیه‌ای بازی کردم که گرافیک بی‌نظیری داره. اگه رو آیپد یا صفحه بزرگتر مثل مک بازی کنید مطمئنا لذت میبرید. اگه دسترم اضافه کنید که دیگه هیچی. همه چی رو میتونید کنترل کنید. حالتهای دفاعی و شوتینگ‌های مختلف و باحالی داره و مجموعه کاملی از تیم‌ها و بازیکن‌ها هم توش هست. از حتی بازیکن‌های قدیمی‌تر هم توش هست و میتونید لذت ببرید. گرافیک بازی، تصویر و جزئیاتی که به نمایش میذاره، از سایه بازیکن‌ها، از اون جنس کف سالن، مربی رو وقتی نشون میده، داور رو نشون میده و جزئیات روی چهره در کل به قدری جذاب و باحاله که واقعا شگفت زدتون میکنه و بدون شک لذت میبرید از این بازی. اگه طرفدار سبک رول پلی گیم هستی و دوست داری که یه نفر رو توی مپ جلو ببری و باهاش زندگی بکنی، یه بازی خیلی خفن توی آرکید هست، اسمش فانتیژنه. یه بازی که خیلی گرافیک بالایی داره و خیلی جزئیات پیچیده‌ای داره. برای اینکه بتونن به واقعیت نزدیک بکنن بازی رو، فضاهایی که تو بازی وجود داره رو از فضاهای واقعی استفاده کردن، با اسکن 3 بعدی اون فضاها رو دوباره ساختن تا توی بازی توی یه محیط تقریبا واقعی داشته باشی. یه بازی داستان محور که حدود 90 ساعت ماکسیموم حالا طول میکشه که تو تموم بتونی بکنی این بازی رو و فکر کنم اگه بازی بکنی معتادش بشی. لگو بیلدرز جرنی یه بازی که با اون تم ساده قدیمی لگو ساخته شده اما یه طراحی کاملا جدید و نوآورانه داره. یعنی نوآورانه به معنی واقعی کلمه. وقتی گرافیک و شکل و شمایل رو می‌بینی احساس می‌کنی که هم حس نوستالژی بودن رو داری، همین که یه بازی جدید داری بازی می‌کنی. اگه دوست داری یه معما و یه چیز پازلی رو حل بکنی، بهترین بازی که یک کم واسط هیجان انگیز باشه اما تو رو یاد بچگی هم بندازه همین بازی. این یکی بازی به درد طرفدارای لگو و استار وارز می‌خوره. اگه با جنگ ستارگان و فیلم‌ها و کارتوناش و کلا طرح‌هاش رو تیشرت‌ها خاطره داری یا با انیمیشن‌های لگو خیلی ارتباط برقرار می‌کنی، باید کستویز رو بازی کنی. یه بازی ماجراجویی و داستانی که با تم استار وارز و لگو ترکیب شده و یه بازی کاملا هیجان انگیز و باحال ساخته. اگه مثل من طرفدار ماشین بازی، گاز دادن، دنده عوض کردن منوال، صدای موتور، نیترو زدن و نه چون نداره و اینجور چیزا هستی، میتونی که گیر کلاب استرادل رو بازی کنی. یه مسابقه ماشین بازی خفن با کلی مپ مختلف و ماشین‌های جذاب و با جزئیات گرافیکی بالا. شاید یه جاهای احساس کنید که خیلی خفن نیست گرافیک یا احساس کنید که کمی متوسطه، ولی یه جاهایی هم حیرت زده میشید وقتی جزئیات رو می‌بینید، وقتی که مناظر همینطوری داره با سرعت از کنار چشم شما رد میشه و می‌بینی که چقدر همه چی واقعیه. انتخاب ماشین از بین کلی ماشین باحال و جذاب که توشه یه چیز شاید عادی باشه، ولی انتخاب کیفیت پخش بازی خیلی نرمال نیست. میتونی کیفیت پخش بازی رو انتخاب بکنی تا اگه گوشیت کمی کندی یا لگ داره موقع بازی کردن این اتفاق نیفته و روونتر بتونی بازی کنی. بازی پوکیمون گو که خیلی عجیب بود و اتفاقات بدی هم برای بعضی افراد افتاد و حتی دولت‌ها و سیاستمدارا اومدن تحریمش کردن و یادتونه؟ اگه طرفدار اون سبک بازی یا اون انیمه های چینی ژاپنی هستید، پوکمون، دیجیمون یا اون هیولاهای عجیب و غریب، مانستر هانتر استوریج پلاس یه داستان دنباله‌دار شکار هیولاهای چینی ژاپنی که فکر میکنم خیلی خفن و خاصه. صحنه‌های عجیب و غریب، جلوه‌های بصری خاص، چیزایی که ممکنه توهم انگیز باشه. یه ماجرای داستانی پیچیده با یه موزیک خفن که شاید اصلا موزیکال هم بتونیم بهش بگیم. سایانور و وایلد هارت یه بازیه که تصاویر عجیبی رو توش میبینید و میتونید که همزمان با شنیدن موزیکش یه چیزایی رو تجربه کنید که شاید یک کمی وهم انگیز باشه. اسمبل ویت کیر از اسمش مشخصه، قراره که یه سری تست داشته باشی و یه سری گجت، وسیله یا دیوایس یا هر چیز دیگه ای رو تو اسمبل کنی. برای اسمبل کردن باید ترتیب و رعایت بکنی و یه جاهایی ممکنه گیر بکنی و ندونی چطور این کار انجام میشه. اونایی که دوست دارن بازی همراه با فکری داشته باشن میتونن این بازی رو انجام بدن و مطمئناً یه جاهای فکر
فکرشون رو درگیر میکنه و میرن توی دنیایی که دوست دارن. واقعیت اینه که به خاطر اینکه با پرداخت هزینه میتونی اپل آرکید و اشتراکش رو داشته باشی، شاید خیلی جا افتاده تو ایران نباشه. اما من تو این ویدیو سعی کردم که ویژگی‌ها و قابلیت‌ها چند تا بازی رو نشونت بدم در کنار اون اکوسیستم اپل و قابلیت اینکه روی چند تا دیوایس میتونی بازی کنی، در کنار ویژگی که میتونی شیر بکنی با اعضای خانواده یا بعضی از دوستات، یه مجموعه خاص و جذاب بازی میسازه که به نظر من ارزش هزینه ماهیانه رو داره. حالا واقعا خیلی ذوق زدم و دوست دارم که یه روزی بتونم با اپل ویژن پرو این بازی‌ها رو تجربه کنم. فکر می‌کنم آرکید داشتن رو اپل ویژن پرو خیلی جذاب باشه. امیدوارم که بتونم تجربهش کنم و ویدیوهاش هم بگیرم. راستی برای اینکه بتونی امتحان بکنی ببینی دوست داری که این هزینه رو پرداخت بکنی، نیاز نیستش که اولین بار اشتراک رو بخری. حتما روی گوشیت که خریدی یا روی گجتایی که خریدی یه اشتراک رایگان اپل بهت داده. میتونی این اشتراک رایگان رو فعال کنی. برای فعال سازیش یه ویدیو ساختم که فعال سازی کلا اشتراک‌های رایگان اپل موزیک و تیوی و فیتنس و همه اینا رو توضیح دادم. راجع به اپل آرکید هم توضیح دادم. اون ویدیو رو ببین، اشتراک رایگان رو فعال کن، بعدش اگه خواستی دیگه میتونی اشتراک ماهیانه رو بخری. دمت گرم ویدیو رو تا اینجا دیدی. این بار فکر کنم هیلاتلیا باید جمع بشیم با هم یه بازی بزنیم.